رها زن جوونیه که سالهاست رها نیست. اسیر زخم و دردیه که از خودیا خورده. چند تا شهر و کشور عوض کرده، اما غم بزرگی توی چمدون دلشه که همه جا میره و توی هر مرزی روح و روانشو میجوه. بعد از سالها اومده ایران تا یه رازو برملا کنه، شاید رها بشه، مثل اون وقتی که به دنیا اومد و اسمشو گذاشتن رها. بریم ببینیم رازش چیه. سلام دوستای عزیز، به کانال کارگاه اسمیت خیلی خوش اومدین. خدا رو شکر میکنم که یه فرصت دیگه پیدا کردم تا با هم دیگه یه پرونده بحث برانگیز دیگه رو ببینیم و بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب هم که دیگه گفتن نداره و خودتون همه جوره حامی ما هستین. اونایی که هنوز زنگوله رو نزدن همین الان این کارو بکنن تا از ویدیوهای بعدی هم با خبر بشن. مهمون امروز ما یه دختر خیلی مهربون و دلشکسته اما شجاعه که اومده حقیقت رو بگه. بریم بشینیم پای حرفاش که داستان خیلی جالبی داره. درسته که حالا بعد از اون قضیه خیلی زود از ایران رفتم، ارتباطمو کامل با همه قطع کردم، ولی واقعا تو هیچ کشوری آرامش ندارم. بعد اون قضیه اصلا دیگه خالت هم ندیدی؟ نه، فکرم نمی‌کنم که تا آخر عمرم دلم میخواد ببینمش. ولی قبل از این ماجرا رابطتون چطور بود؟ عالی، از هر نظر عالی. خب این عالی رو برای ما توضیح میدی؟ خب خاله نسیمم از اون تحتقاریای خانواده بوده که دیگه میگن دم پیری و معرکه گیری. برای همین فاصله سنیش با بقیه خواهر برادراش خیلی زیاد بود. فکر کنم خاله بود که کلا فقط 9 سال از من بزرگتر بود دیگه. واقعا مثل خواهرم بود و با مامانم خیلی فرق داشت. هرچی مامانم سنتی بود، سختگیر بود، عوضش خاله نسیم آزاد بود، رها بود، شیطون بود. یه جورایی نوه پدر مادرش حساب میشد دیگه و واقعا هم خوشگل بود. به نظر من واسه همین خیلی لوس و خودخواه هم شده بود. از نظر مامان من البته که چش سفید بود. خب پس از این خاله خواهرزادهایی بودین که خیلی جفت و جورن و محرم راز و دقیقاً و پایه خلاف. یعنی فقط با خاله نسیم میشد رفت یواشکی سیگار کشید، بری قلیون بکشی، دوست پسر بازی، از این چیزایی که مخصوص اون سنه دیگه. ماجرا از اینجا شروع میشه که حوالی غروب 2 نوجوان توی بیابونای اطراف روستاشون جسد پسر جوونی رو پیدا میکنن و وحشت زده بزرگتراشون رو خبر میکنن و 1-2 ساعت بعد پلیس منطقه رو غرق میکنه. جسد قابل شناسایی نیست و معلومه چند وقتی از مرگش میگذره. علاوه بر این بسیاری از انداماش رو حیوانات خوردن و برای همین با وجود معاینات پزشکی جنایی علت مرگش قابل تشخیص نیست و مبهمه. وقتی مامورا برای تشخیص هویت جسد تحقیقاتشون رو شروع میکنن متوجه میشن که 17 روز قبل یه مردی به اداره پلیس شهرستان نزدیک روستا رفته و گفته پسر 26 سالش فرزاد صبح از خونه بیرون رفت و دیگه برنگشته و موبایلش هم خاموشه. با مشخصاتی که پدر فرزاد از لباس و تتویاژ داده پلیس مطمئن میشه که جسد متعلق به فرزاده. تیم ویژه‌ای از کارآگاهان جنایی وارد عمل میشن تا از سرنوشت تلخ پسر جوان پرده بردارن. خانواده فرزاد که به تازگی عزادار شدن با این خبر اوضاع روحی روانیشون داغون‌تر میشه و پلیس باید با صبر و آرامش پرونده رو دنبال کنه. تیم جنایی اول حواشی و شاخه‌های گمراه کننده رو بررسی میکنه، اما یه موضوعی توجهشون رو جلب میکنه. اونا متوجه میشن که فرزاد با یکی از عماش به اسم مهران خیلی صمیمی بوده و خیلی اونجا رفت آمد داشته. از قضا همون روزی که فرزاد ناپدید شده عمو مهرانش هم تو خونه سکته کرده و وقتی زنش نسیم اونو به درمانگاه رسونده روی تخت اورژانس تموم کرده. بازرس پرونده که معتقده نسیم تنها سرنخیه که میتونه رابطه قتل فرزاد و مرگ مرموز عموش رو مشخص کنه. برای همین نسیم رو زیر نظر میگیره و ازش بازجویی میکنه. چند سال بعد از ازدواج خاله نسیم و شوهرش این اتفاق افتاد؟ 6 سال. تو چند سالت بود اون موقع؟ من اون موقع 9 سال پیش بود دیگه، 22 سالم بود. نسیمم که خب همسن الان من بود دیگه، 31 سالش بود. 31 سالش. بعد این خاله نسیم از ازدواجش راضی بود؟ آره، چرا نباشه؟ از خداش بود اصلا زن عمو مهران بشه. عمو مهران؟ من قبل از که بدونم فرزادی هم دنیا وجود داره عمو مهران صداش میکردم. خاص وقتی که نسیم تو شرکتشون کار میکرد، موقعی که با هم دیگه دوست بودن من خبر داشتم میدیدمش دیگه. هم آدم خیلی مهربونی بود، هم خب خیلی از من بزرگتر بود دیگه. عروسی کردن عمو مهران 40 سالش بود، من 16 سال دیگه. پس با خالت هم روی این حسابی که میگی تفاوت سنیش زیاد بوده؟ آره، 15 سال بزرگتر بود از نسیم. ولی خب همون چیزی بود که نسیم خوشش میومد دیگه. نسیم خوشگل بود، جوون بود
دیگه عمو مهرانم همه جوره نازشو می‌خرید و لیلی به لالاش می‌ذاشت کلی و اینا. خب چی شد فرزاد با اینا اینقدر جور شد؟ تو میدونی؟ فرزاد از این بچه درس خونا بود که یه خودم گوگولی و اینا یه خنگولی خاصی دارن. 3 سال بعد از عروسی اینا درسش که تمام شد عمو مهران میبردش تو همون شرکتی که اینا خودشون کار میکردن اونجا کارهای آیتیو بکنه. هوش خیلی خوبی داشت تو این زمینه. اولش نسیم داشت تو شرکت ازش یه چیزایی یاد میگرفت و اینا که یواش یواش پای فرزاد به خونه‌شون هم باز شد. دیگه رفت و آمد اونجا زیاد می‌کرد. یعنی فرزاد میرفت خونه خالتینا بعد بهش کامپیوتر و این چیزا یاد میداد. دیگه نسیم مثل قبل اصلا وقت نداشت بریم بیرون دوری بزنیم، مدام کلاس داشت با فرزاد. میگم همش فرزاد اینجاست دارم فتوشاپ یاد میگیرم، اینو یاد میگیرم، کوفت یاد میگیرم. دیگه خب منم بهش عادت داشتم دیگه، ما همیشه با هم بودیم، دلتنگش میشدم. گهگاهی میرفتم اونجا میگفتم اصلا بذار خب منم یاد بگیرم چی میشه. میگم نمیخوام مهران فکر کنه داریم از برادرزادش سوء استفاده میکنیم، من زنموی فرزادم فرق میکنه. بعد تو همین رفت و آمدای تو به خونه خالت فرزاد تو رو دید، از تو خوشش اومد؟ بله. البته خوش اومدن دو طرفه بود دیگه، منم دوستش داشتم. خب خالت چرا مخالف بود؟ چه عرض کنم، از جاریش مینالید، میگفت این از اون مادر شوهرات که خون به جیگرت میکنه. به مامانم میگفت اینا وسیله تن شما نیستن. 1000 تا ایراد بنی اسرائیلی از فرزاد میگرفت. میگفت این فقط مخ تکنولوژیه، مرد زندگی نیست. از همین چیزا دیگه. بعدش هم به توصیه نسیم بابام شروع کرد کارهای منو جفت و جور کردن که من برم از ایران. کلا بهش میگفتی نسیم یا الان دیگه بهش میگی نسیم؟ از یه جایی به بعد دیگه خاله نبود که بهش بگم خاله نسیم. نسیم هم واقعا حیفه براش، طوفان نوح بود دیگه واقعا. عجب. این همه کینه به خاطر اینکه مثلا مخالف ازدواج تو و فرزاد بود؟ به خاطر اینکه فرزاد رو به کشتن داد و باعث مرگ عمو مهران شد. نسیم زنموی فرزاد به پلیس میگه که شوهرش توی خونه حالش به هم خورد و بدیست قلبی کرد و توی درمانگاه نتونستن احیاش کنن. با وجود اینکه حتی پزشک قانونی هم مرگ مهران رو سکته اعلام کرده، اما تیم تحقیقاتی اطلاعاتی به دست میارن که نشون میده فرزاد با وجود رفت آمد به خونه عموش با اونا اختلافات شدیدی داشته. زنموی فرزاد اولش سعی میکنه در برابر فرضیات پلیس سکوت کنه، اما نهایتاً وقتی متوجه میشه که پلیس کاملا از اختلاف بین اون و فرزاد و همینطور کینه شدید مهران نسبت به برادرزادش خبر داره، مجبور میشه که همکاری کنه و جزئیات کینه خونین بین عمو و برادرزاده رو برملا کنه. نسیم میگه یه مدت پیش فرزاد از خواهرزاده من رها خواستگاری کرد و از اونجایی که من خصوصیات اخلاقی و ایرادهای فرزاد رو خوب میشناختم با ازدواجشون مخالفت کردم و خواهرم هم به خاطر اعتراضهای من حاضر نشد به فرزاد دختر بده. از اون موقع اذیت و آزار فرزاد شروع شد و مدام برای خانواده خواهرم و دخترشون رها مزاحمت ایجاد میکرد تا اینکه بالاخره خودم وارد عمل شدم و ازش خواستم دست از سر رها و خانواده من برداره که همین باعث بحث و جدل همیشگی من و فرزاد میشد. از مزاحمت‌های فرزاد بعد خود تو خانواده‌ات برامون میگی؟ مثلا چی کار میکرد مگه؟ کدوم مزاحمت؟ 2-3 باری اومد که مامان بابا متقاعد کنه بگه اون آدمی نیست که نسیم میگه. و بالاخره یه کاری کرده بود که نسیم تو دادگاه گفته آزار و اذیتش منو مجبور کرد که دیگه خودم بیام وسط و قضیه رو جمع جور کنم. نسیم گفت و شما باور کردیم. خب چیزیه که تو پرونده اومده ما اینجوری خوندیم. اون دیالوگ معروف فیلم خواب ابدی رو شنیدی؟ میگه مرد از زنش میپرسه چشمات اذیتت نمیکنه؟ زنه میگه نه. مرد میگه ول پدر منو درآورده. حکایت نسیمه. اصرار فرزاد به ازدواج ما رو اذیت نمی‌کرد، پدر نسیم رو درآورده. چرا آخه؟ خب فکر نمی‌کردی مثلا خاله که اینقدر دوستت داره فرزادو خیلی بهتر از تو میشناسه، خیر و صلاح تو میخواد. آخه والا قبل از اینکه فرزاد از من خواستگاری کنه نسیم خوب سنگشو به سینه میزد، میگفت این پسر خوبیه، کلی ازش تعریف میکرد. یهو بعد از این قضیه ورق برگشت. خب طبیعیه. شاید قبلش از اینکه یعنی مثلا میدونی چی میخوام بگم، قبلش نمیخواست از خانواده شوهرش بد بگه، ولی وقتی معادله عوض شده دیگه مجبور شده لو بده. اتفاقا مسئله همین بود که نمیخواست لو بده. دردش چیه؟ داشت الکی فرزاد خراب میکرد. تو دردش فهمیدی؟ یه روز که عمو مهران رفته بود مأموریت خونه نبود، کلی اصرارش کردم به نسیم، قسمش دادم تو رو خدا مانع نشو. بحثمون شد سر هم قضیه. زدم زیر گریه، گفتم خاله من یه غلطی کردم، چاره‌ای جز این ندارم زنش بشم.
دیگه چاره نبود جز این که بهش بگم که ما چند ماه یواشکی با هم رابطه داریم. یه بار من بند و آب دادم، مامانم اگه بفهمه واقعا سر منو میبره. بعد از اینکه فهمید اصلا من یه نسیمی دیدم به عمرم ندیده بودم، اصلا انگار آتیش زده باشن. شروع کرد جیغ و داد رو انداختن، فرزاد رو نفرین میکرد، یه نفرینای دل سنگ و آب میکرد. منو زد، خودشو زد، اصلا یه قیامتی به پا کرد وسط خونه. من با رکب خورده بود. ببین از 2 تا بچه رکب خورده بود، حق داشته بنده خدا دیوونه بشه. این همه ادعای رفاقت تو با خالت، بعدش یواشکی با برادر ساده شوهرش ریخته بودی رو هم. اما شما خودتون کنترل کنید، ماجرا رو تا آخر بشنویم، بعد ما قضاوت کنیم. بفرما. گفتم خاله بذار من عقدش بشم، بعدش اصلا طلاق میگیرم. فقط در این بعد که مامانم گیر نداد چرا باش خوابیدی. گفت مگه عهد قاجار باکرگی اهمیت داشته باشه؟ گفتم نه عهد قاجار نیست، ولی خواهر جنابالی با اسمت و دولای سیبیلوی قاجار همچین فرقی نداره، بدترم هست. حالا واقعا بین تو و فرزاد اتفاقی افتاده بود یا می‌خواستی مثلا خالت رو خل اصلاحش کنی؟ نه دیگه واقعا یه چند باری از دستمون در رفته بود. آخه انقدر مطمئن بودیم نسیم و عمو مهران با این ازدواج موافقن. مگه عمو مهران هم مخالف بود؟ نه اون اوکی بود. اولش که فرزاد بهش گفته بود که خیلی اوکی بود، گفته بود اصلا کی بهتر از رها. منم اون آخرا که دیدم نسیم کوتاه نمیاد یه بار اصرار کردم تو خدا تو دل زنتو نرم کن، حرف تو رو گوش میده، بذار ما 2 تا کفتر عاشقیم به هم دیگه برسیم دیگه. گفت چشم بسپارش به من. ولی زورش نرسید. آره دقیقاً واسه همین بود دیگه، راهی نمونده بود جز که برم همه چی بذارم کف دست نسیم. خب حالا اولش که به نظر من حق داشته به هم بریزه، ولی خب بعدش چی؟ بعدش آروم شد قبول نکرد؟ آروم نشد تا فرزادو نکرد زیر خاک آروم نشد. ای بابا چرا آخه؟ ببین من اصلا نمیفهمم، این آدم برای این که حرفش 2 تا نشه تا اینجا پیش میره؟ مسئله این نبود که حرفش 2 تا نشه. بهم گفت پس بذار منم یه راز به تو بگم. خب گفت وقتی که فرزاد می اومد اینجا یه بار به زور بهم تجاوز کرد. ای. من صدام در نیومده به خاطر زندگی. حالا تو میخوای زن این کثافت بشی؟ تا اینجای پرونده رو گفتم که نسیم با فرزاد مدام دعوا داشتن. طبق حرفای نسیم اون سعی می‌کرده که شوهرش از این حرف و حدیثا باخبر نشه و یه جورایی پنهانکاری می‌کرده، ولی مهران که بگو و مگو و پچ‌پچای نسیم و فرزاد از چشش دور نمونده بود، یواش یواش به رابطه زنش و برادرزادش مشکوک میشه. نسیم که متوجه سوء زن مهران میشه مدام بیخ گوش اون از فرزاد بدگویی میکنه و میگه از دست فرزاد آسی شده و فرزاد داره از اخلاق خوش عموش سوء استفاده میکنه و زندگی خوش اونا رو خراب میکنه. تا اینکه ستایی به یه سفر کاری میرن. نسیم میگه اونجا مهران رو وسوسه کردم که سم بخره و بریزه توی غذای فرزاد تا از شرش خلاص بشیم، ولی مهران مخالفت کرد. ولی بعد از برگشت یه روز که با هم رفته بودیم بیرون یه چاقو خرید و بهم گفت که فرزاد رو میکشم و توی بیابونی دفنش میکنم. فکرشو بکنین عموی آدم خیلی ریلکس با زنش بره بازار و یه چاقو بگیره که آدمو بکشه. آخه مگه داریم؟ مگه میشه؟ جمعه همون هفته مهران قبل از ظهر میره بیرون. نسیم میدونسته که داره میره فرزادو بکشه، برای همین خودش رو سرگرم پختن آبگوشت میکنه تا مهران برسه، اون از عمو و اینم از زن عمو تفلکی فرزاد. 3-4 ساعت بعد مهران برمیگرده با دست و بال خونی و احوال پریشون. نسیم داره بساط دیزی رو آماده میکنه، احتمالاً از شدت عزاداری با نون سنگک و پیاز و سبزی خوردن و دوغ آبلی که مهران حالش بد میشه و بیهوش میفته رو زمین. نسیم میرسونتش به درمانگاه، ولی خب همون جوری که میدونی مهران به خاطر سکته قلبی مرده و داغ دیزی هم به داغ شوهر اضافه شده. ولی نسیم خانم خوش از تک و تا نمیندازه و با اینکه توی مراسم ختم شوهرش یه چیزایی از گم شدن فرزاد میشنوه، اما به روی خودش نمیاره و کسی هم ازش توقع نداره که توی اون حال و احوال بخواد نگران و پیگیر فرزاد باشه. با وجود اینکه فهمیدی فرزاد به زن عموی خودش تجاوز کرده، بازم اصرار داشتی باشه ازدواج کنی؟ من خیلی شوک شده بودم. تا فرداش واقعا 2 بار تصمیم گرفتم خودمو بکشم. گوشیمو خاموش کردم، فرزاد اومد در خونم. بهش گفتم متنفرم ازت، چطور تونستی اون بدن نجس تو هم به تن خالم بزنی هم به من؟ یهو رنگش گچ سفید شد. زار زدم کلی و نه. گفتم بهش که تجاوزش به خاله خبر دارم. آها پس همین مسئله باعث بگو مگوی فرزاد و خالت شده بود؟ نه اصلا بهم ثابت کرد تجاوزی در کار نبوده. جدی؟ یه گوشی با یه سیم کارت دیگه رو کرد، پیام‌ها و عکسای نود نسیم و من نشون داد. من واقعا داشتم دیوونه می‌شدم عکساشو دیدم.
گفت داشته از عذاب وجدان میمرده، نمیتونسته تو روی عموش نگاه کنه، میخواست اصلا ازدواج کنه که از شر رابطه با نسیم خلاص بشه. بعدم گفت از همون اول عاشق من بوده. و تو هم حرفشو باور کردی؟ دیگه عاشق که باشی باور میکنی دیگه. بعدش چی شد؟ دیگه حالا برگ برنده دست من بود. رفتم به نسیم گفتم من زن فرزاد میشم، جفتمونم از ایران میریم، نمیذارم دستت به شوهرم برسه بازم تو بهش تجاوز کنی. گفتم واقعا هرزگیاتو کردی دیگه بسه، دیگه بشین دو دستی بچسب به عمو مهران که واقعا از سرت هم زیاد. آها، پس این ماجرای سوء ظن مهران به رابطه فرزاد و نسیم به خاطر حرفای تو شروع شد. یعنی تو رفتی خاله رو به شوهرش لو دادی؟ اینقدر خر بودم واقعا به نظرت؟ نه ولی خب به هر حال باید مانع از سر راهت برمی‌داشتی. خب این که راهش نبود. اینو الان میگی. ببین رها جان، الان 31 سالته، اون موقع تو یه دختر عاشق 22 ساله زخم خورده بودی. آفرین، واقعا مچمو گرفتیم تاثیرگذار. خب دیگه ما کارمون همینه دیگه. ببین میتونیم ما این توی مدت چقدر پرونده جنایی خوندم؟ نه زیاد خوندیم ولی کم یاد گرفتیم. چطور؟ تنها کابوس من این بود که عمو مهران بو ببره که بین زنش و فرزاد ارتباطی اتفاق افتاده. اون وقتی که من میتونستم زن فرزاد بشم، واقعا با غیرتی که ازش سراغ داشتم قطعا نسیم رو طلاق میداد، اصلا آبرو هم همه جا میبرد. اتفاقا همه حواسم بود تا حداقل تا بعد از ازدواج ما از این ماجرا سر در نیاره. اون واقعا اون رسوایی فقط به ضرر خودم تمام شد. چرا فکر کردم با دست خودم گند میزنم به عروسیم با فرزاد؟ آره خب الان کاملا منطقی به نظر میاد، ولی خب مثلا اینکه من نمیدونم اون موقع هم تو همینقدر عقلانی فکر کردی یا نه؟ که واقعا برام مهم نیست که شما چجوری فکر میکنید. من سال هاست که دیگه فکر و قضاوت کسی برام مهم نیست. خب حالا بریم جلو تا پرونده روشن‌تر بشه. خاله نسیم واکنشش چی بود؟ انکار نکرد؟ چی انکار کنه؟ از پیاماش تو گوشی فرزاد عکس گرفته بودم. خیلی وقیح بود که پس نیفتاد، قش نکرد. خب چی شد؟ هیچی، هم چرت و پرتی که به من تحویل داده بود و به شوهرش هم تحویل داد. به عمو مهران گفته بود فرزاد یه چند باری بهش به زور تجاوز کرده، همونایی که به من گفته بود. گفته واسه همین مخالف ازدواجش با رها. از کجا مطمئنی؟ یه شب مست بود همه اینا رو به من گفت. حالش خراب بود، هنوز چلم عمو مهران و فرزاد نشده بود. خب شاید تو مستی چرت و پرت گفته. احیانا شما وکیل نسیم نیستین؟ نه ولی سوال پیش میاد. آخه میتونی بعضی چیزایی که میگی واقعا باور کردنشون سخته. اگه یادتون باشه من از اولم گفتم من میخوام بیام چیزایی بگم اینجا که باور کردنش سخته. معمولی نبود که این همه سال منو زجر کش کرد دیگه. بازپرس پرونده برای نسیم به اتهام معاونت در قتل با ترغیب، تحریک و مساعدت با قاتل قرار مجرمیت صادر میکنه. خانواده فرزادم با طرح شکایتی ادعا میکنن که نسیم توی قتل فرزاد و شوهرش دست داشته، ولی سناریوی هولناکش رو جوری طراحی کرده که تونسته خودش رو در اصل جنایات بیگناه نشون بده. با این ادعا قاضی دادگاه عمومی در بخشی از رسیدگی از نسیم تحقیق و بازجویی میکنن و همون روز اون از دخالت مستقیم در قتل فرزاد و مرگ شوهرش بیگناه اعلام میکنن و حتی در نهایت از اتهام معاونت در قتل هم تبرئه میشه. نسیم طبق اعترافات خودش فقط از نقشه قتل مهران خبر داشته، ولی از اونجایی که مانع شوهرش نشده و ماجرای قتل رو از خانواده فرزاد پنهان کرده محکوم به چند سال حبس میشه. نسیم ادای قربانیای بدبخت رو درآورده بود واسه عمو مهران. اینقدر زیر گوشش از صحنه‌های چندشاور تجاوز گفته بود که اصلا خون جلوی چشمشو گرفته بود. کلی اشک ریخته بود، حسابی دیوونش کرده بود. آخرش هم به هدفش رسید دیگه. عمو مهران فرزادو کشت. ای بابا آخه چطور یه عمو میتونه برادرزاده خودشو بکشه؟ برادرزاده نوزادیشو دیدی؟ کلی عکس و خاطره داری باهاش. اولا که همه مثلا من و شما فکر نمی‌کنن. آدم‌ها واقعا تو موقعیت عجیب من فهمیدم که کارهای خیلی عجیبی ممکنه بکنن. ولی اینم فراموش نکنین. اگه براش راحت بود بعدش سکته نمی‌کرد. آره اینا حرفیه. احتمالا نتونسته با این کار خودش کنار بیاد. حالا برگردیم به خاله نسیمت. مگه خودش فرزاد رو دوست نداشت؟ به هر حال طبق اونچه که تو گوشی فرزاد دیدی این رابطه رو نسیم شروع کرده بود. مگه میشه آدم دلش بیاد پسری که دوست داره باش خوابیده به کشتن بده؟ حرفتون درسته، آدمیزاد دلش نمیاد ولی نسیم دلش میاد. نسیمی که از بچگی عادت کرده بود هر چی میخواد براش فراهم باشه. اصلا نداریم، نمیشه، نمیتونیم واقعا براش هیچ معنی نداشت.
یادم یه بار مامانم یه لباس براش از مکه آورده بود سوغاتی، لباسا براش تنگ بود، هم تنگ بود هم کوتاه. بهش گفتش که اینو ببریم که اندازه تو نمیشه، بدیم به راحله دختر رضا. به محض اینکه مامانش رفت بدو اومد تو اتاق، این لباسا رو قیچی کرد، پاره پوره کرد، گفت اگه نمیخواد، اگه این لباس مال من نیست نمیخوام واسه راحله هم بشه. در مورد فرزادم همین بود، اگه فرزاد مال من نمیشه واسه هیچ کس دیگه این نشه. حالا یه سوال اساسی رها جون، تو اگه اینا رو میدونستی چرا حقیقت رو به پلیس نگفتی؟ چرا نرفتی شهادت بدی؟ فکر نکردی مدیون اون دوتا مردی؟ الان رسیدیم به اون حرفی که قبلا زدیم. من اون موقع 22 سالم بود. شاید الان بود میگفتم واقعا. جواب اساسی برای سوال اساسی اینه که اون موقع واقعا هرچی میگفتم توف سر بالا بود. باید میرفتم اعتراف میکردم فرزاد با زنموی خودش رابطه داشته، میرفتم اعتراف میکردم با من رابطه داشته. من اصلا توی شوک و بهت بودم وقتی از ایران رفتم. خب الان که گفتی دیگه. خب الان فرق میکنه. همین الانم شما حتی به حرفای من شک دارین، همین الانم باور نمیکنین که من چی دارم راست میگم چی دروغ میگم. چشاتون معلومه. کارگاه اسمیتیای نازنینی پروندم تموم شد. شما مثل من دود از کلتون بلند شده. واقعا آدمیزاد موجود عجیب و پیچیده‌ایه. مثل همیشه نظراتتون در مورد پرونده برام کامنت کنین و از کانال خودتون با لایک و سابسکرایب حمایت کنین تا یه برنامه دیگه و یه پرونده عجیب و غریب دیگه. به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدار.